سلام. رژیم کتو چیه و چه فایده هایی داره؟ تو این ویدیو سعی میکنم به این دوتا سوال پاسخ بدم. مرتضی عظیمی هستم، علاقه‌مند به مباحث تغذیه و سلامت. البته رشته تخصصی من فرهنگ و جامعه شناسیه و صرفاً از روی علاقه و تاثیرگذاری این مباحث روی زندگی و سلامت خودم این محتوا رو توی کانالم منتشر میکنم. خب بریم سراغ اصل مطلب. کتون چیه؟ کتون نه چربیه، نه کربوهیدرات، پروتئین هم نیست. یه جورایی یه ترکیبی از چربی و کربوهیدرات و خصوصیات هر دو رو داره، اما هیچ کدومشون نیست. کتون از چربی به وجود میاد و خودش یه نوع منبع سوخت جایگزینه. کتون رو چطور میشه تولید کرد؟ برای ایجاد کتون باید کربوهیدرات و تعداد وعده‌های غذایی رو کم کنی. به همین خاطر توصیه میشه رژیم کتو رو با روزه‌داری متناوب تلفیق کنی تا بتونی توانایی تولید کتون رو به حد اکثر برسونی. کتون ها مزایای زیادی نسبت به گلوکوز به عنوان سوخت معمولی بدن دارن. اول از همه اکسیژن بدن رو افزایش میدن، دوم انرژی رو زیاد میکنن، سوم به مغز کمک میکنن. در واقع مغز کتون ها رو به گلوکوز ترجیح میده. همین قضیه برای قلب هم صدق میکنه. اگه قلب یا مغز آسیب ببینه، کتون ها میتونن کمک کننده باشن و مسیرهای آسیب دیده رو دور بزنن و مستقیم به بافت‌ها سوخت برسونن. اکثر بافت‌های بدن میتونن از کتون استفاده کنن، ولی بعضی قسمت‌ها به گلوکوز نیاز دارن و این باعث سردرگمی خیلی‌ها میشه. فکر میکنن که باید حتما گلوکوز مصرف کنن تا گلوکوز بدنشون تامین بشه، اما نه. چیزی به اسم گلوکونئوژنسیس وجود داره. گلوکوز، نئو یعنی جدید و جنسیس یعنی تولید، یعنی تولید دوباره گلوکوز. بدن میتونه اگه نیاز داشته باشه از چربی، کتون یا پروتئین ها گلوکوز بسازه. نیازی نیست که صرفاً کربوهیدرات مصرف کنی تا گلوکوز تامین بشه. اما تبدیل چربی به کتون نیاز داره به زمان. ممکنه بین 3 تا 5 روز طول بکشه. به این بستگی داره که انسولین بدنت یا لوز المعدت چقدر آسیب دیده باشه. اگه مقاومت به انسولین یا دیابت داری، خیلی بیشتر طول میکشه تا بدنت به این رژیم عادت کنه. ولی با کم کردن کربوهیدرات و انجام روزه‌داری متناوب، سریعتر به نتیجه میرسی. پس برای ورود به حالت کتوسیس یا استفاده از کتو به عنوان سوخت بدن، باید کربوهیدرات ها رو کم کنی و تعداد وعده‌های غذایی رو کاهش بدی. حالا چرا باید کتوسیس رو امتحان کنی؟ مهمترین فایدهش اینه که انسولین رو کاهش میده. اکثر افراد انسولین بالایی دارن. خیلی کم پیش میاد که پزشک انسولینت رو تست کنه. بیشتر گلوکوز رو تست میکنن. اگه انسولینت رو تست بکنه، احتمالاً سطح بالایی از انسولین رو در بدنت پیدا میکنه. تستی که باید انجام بدی اسمش هوما آی آر هست که وضعیت انسولین در بدن رو نشون میده. زیاد بودن انسولین باعث مقاومت به انسولین میشه. مقاومت به انسولین باعث حالت پیش دیابت، سندرم متابولیک، فشار خون بالا و چربی در ناحیه شکم و پیش دیابت در نهایت به دیابت منجر میشه. در واقع دیابت بعد از مدتی به دلیل سطح بالای انسولین اتفاق میفته. رژیم کتو و روزه‌داری متناوب انسولین رو کاهش میدن و این بزرگترین فایده این رژیم غذاییه. البته فایده های دیگه هم داره، مثل کاهش چربی کبد، بهبود عملکرد ذهنی، بهبود خلق و خو و روحیه، کاهش فشار خون، کاهش التهاب، افزایش انرژی و کاهش چربی شکم. ولی بزرگترین فایده‌ای که بهت کمک میکنه این رژیم رو ادامه بدی اینه که گرسنگیت از بین میره. دیگه دائم احساس گرسنگی نمی‌کنی. روزه‌داری متناوب یه فایده دیگه هم داره و اون اتاپژی هست، به معنی بازیافت مواد زائد داخل بافت‌ها. تو این حالت بدن پروتئین‌های آسیب دیده که بهشون نیازی نداره و در قسمت‌های بدن انسداد ایجاد کردن بازیافت میکنه و به آمینو اسیدهای جدید تبدیل میکنه. این یکی از نکات مهم اتاپژی یا خودخواریه. برای اینکه این اتفاق بیفته باید حداقل 18 ساعت روزه بگیری. ترکیب کتو و روزه‌داری متناوب خیلی خوب جواب میدن، چون اگه فقط کتو رو انجام بدی و روزه نگیری و متابولیسمت هم کند باشه، ممکنه به کاهش وزن یا بقیه اهدافت نرسی.
چون خیلی طول میکشه و گاهی اصلا نتیجه نمیده. چرا؟ چون با هر دفعه غذا خوردن انسولین ترشح میشه. بنابراین برای اینکه انسولینت رو پایین نگه داری، کم کردن تعداد وعده‌های غذایی خیلی مهمه. رژیم کتو سالم با رژیم کتو ناسالم فرق داره. مطمئناً باید رژیم کتو سالم رو دنبال کنیم. باید به جای غذاهای معمولی از مواد غذایی با کیفیت مثل گوشت گاو تغذیه شده با علف، ماهی وحشی و مرغ‌های پرورش یافته تو مراتع استفاده کرد. توی کتو سالم تمرکز باید روی غذاهای غنی از مواد مغذی باشه. توی کتو ناسالم تمرکز بیشتر روی کم نگه داشتن کربوهیدراته. اگه کتو سالم رو دنبال کنی، نتیجه خیلی بهتری میگیری. قاعده کلی اینه که وقتی گرسنه نیستی غذا نخوری. اگه نسخه سالم کتو رو دنبال کنی و به اندازه کافی سبزیجات برگدار و بقیه سبزیجات رو مصرف کنی و چربی‌های سالم رو به رژیمت اضافه کنی، با این کار مقاومت به انسولینت رو برطرف میکنی و نه تنها سیر میمونی بلکه احساس خوبی هم بهت میده. تو رژیم کتو حدود 5% کالری ها رو کربوهیدرات و 5% دیگر رو سبزیجات تشکیل میده. 5% سبزیجات خیلی زیاده، چون وقتی کربوهیدرات های سبزیجات رو در نظر بگیری و فیبر رو ازش کم کنی، خیلی کربوهیدرات ندارن. به همین دلیل کالریشون خیلی کمه. یه مقدار کمی کربوهیدرات توی انواع توت، حمص یا نخودرده و آجیل هست و وقتی اینا رو با سبزیجات ترکیب کنیم تقریبا میشن 10%. بعدش 20% پروتئین داریم و 70% چربی. ممکنه چربی خیلی زیاد به نظر بیاد، ولی چربی نسبت به سایر ماکرونوترینت ها یا درشت مغذی ها مثل کربوهیدرات ها و پروتئین ها 2 برابر انرژی دارن. در واقع توی یه بشقاب غذا نصف بشقاب سبزیجات میشه، 1/4 پروتئین و 1/4 چربی. ولی چون پروتئین و چربی معمولا با هم هستن، در نهایت تقریبا نصف بشقابت رو پروتئین و چربی تشکیل میدن. فایده سبزیجات ویتامین C، مواد معدنی و سایر مواد مغذی و فیتو نوترینت ها هستند یا مواد مغذی گیاهی. حالا بحث رو جمع‌بندی کنیم. ایدئالش اینه که صبحها کربوهیدراتت رو کم نگه داری. با این کار در طول روز خیلی کمتر گرسنه میشی. پس بهتر صبحانه رو رد کنی و به جایی برسی که صبحانه و نهار یکی میشن. البته میتونی قهوه و یا چایی مصرف کنی. پس ایدئال اینه که اولین وعده غذاییت رو ظهر بخوری که همون نهاره و وعده دوم رو به عنوان شام بخوری. بنابراین در روز 2 وعده غذایی داریم. اگه این 2 وعده رو در یک بازه زمانی 6 ساعته بخوری، میتونی یه روزه 18 ساعته بگیری. تأثیر جادویی این 18 ساعت روزه در اینه که فرایند آتاپژی شروع میشه و فواید خیلی زیادی داره. چطور میتونی از خوردن میان وعده بین وعده‌های غذایی جلوگیری کنی؟ میتونی توی هر کدوم از این وعده‌ها مقداری چربی بیشتری استفاده کنی تا بتونی مدت زمان بیشتری بدون خوردن دوام بیاری. بعد از اینکه به این روال عادت کردی، میتونی کم کم مقدار چربی رو کم کنی. چون اون وقت شروع میکنی به سوزوندن چربی‌های بدن و چربی بدنت سالمترین چربیه که میتونی بسوزونی. اما کلید اصلی همین روزه 18 ساعت است. اگه لازم بود میان وعده بخوری اشکالی نداره، به شرطی که توی همون بازه 6 ساعته باشه که غذا قراره بخوری. ولی باید بعد از شام تا وعده اول روز بعد چیزی نخوری. ولی میتونی مایعات بنوشی، ویتامین B و الکترولیت ها مثل سدیم، منیزیم، پتاسیم، کلسیم و فسفات رو حتما مصرف کن. و نمک دریایی هم ضروریه. ولی توصیه میشه که غذایی نخوری. میشه از غذاهای مفید تو این رژیم غذایی استفاده کرد. مثلا تخم مرغ هایی که از مرغ های آزاد گرفته شده، ترجیحاً ارگانیک، ماهی ساردین، گوشت و پنیر ارگانیک. البته خیلی با پنیر مشکل دارن. پنیر هورمون های زیادی داره و برای اونایی که مشکلات پروستات و آلرژی دارن خوب نیست. میتونی از پنیر البته به مقدار زیاد استفاده کنید اگه براتون مشکلی نداره. زیتون هم باید حتما مصرف بشه. آووکادو، سبزیجات زیاد میتونه خیلی مفید باشه. آجیل البته برای بعضی خوب نیست، مخصوصا اونایی که مستعد سنگ کلیه هستن. باید تو مصرف بادوم و اسفناج
برای مثال احتیاط کنن. اگه مستعد سنگ کلی هستید بهتر از اینا استفاده نکنید. همچنین دانه‌هایی مثل تخم آفتابگردان توی برنامه کتوژنیک عالی‌ان. این یک خلاصه از رژیم کتو بود. امیدوارم براتون مفید بوده باشه. نظرتون رو درباره این نوع رژیم غذایی در قسمت نظرات برام بنویسید. روزتون خوش.